امشب در 24 در آستانه نشست اضطراری مجمع عمومی سازمان ملل برای درخواست آتش‌بس در غزه، نخست وزیر اسرائیل میگه بعد از جنگ به حماس و فتح اجازه نمیده حاکم غزه بشن. حوثی‌ها مسئولیت حمله به کشتی نروژی رو قبول کردن. آمریکا گفته این حملات مانع ادامه صلح یمن با ریاضه. دیدار رئیس جمهوری اوکراین با سناتورهای آمریکایی اینجا در واشنگتن. کرملین گفته دیدار بایدن و زلنسکی هم مسیر عملیات نظامی روسیه در اوکراین رو تغییر نمیده. اهدای جایزه ساخاروف به مهسا ژینا امینی و جنبش زن زندگی آزادی. در پیام مادر ژینا گفته شده نام مهسا در کنار ژان دارک به عنوان نماد آزادی باقی میمونه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. با ادامه بمباران غزه توسط اسرائیل و افزایش شمار کشته‌ها به بالای 18400 نفر، فیلیپ لازارینی، رئیس آژانس سازمان ملل برای آوارگان فلسطینی، وضعیت این باریکه رو جهنمی روی زمین خونده. نماینده سازمان بهداشت جهانی هم از گسترش بیماری‌های مختلف در میان فلسطینیان خبر داده. در همین حال در نیویورک مجمع عمومی سازمان ملل جلسه اضطراری برای تصویب قطعنامه آتش‌بس در نوار غزه برگزار میکنه. این جلسه در حالی برگزار میشه که آمریکا جمعه پیش قطعنامه آتش‌بسی رو که امارات متحده عربی تهیه کرده بود وتو کرد. در اسرائیل بنیامین نتانیاهو میگه از کمک آمریکا برای عملیات زمینی و مسدود کردن فشارهای بین‌المللی سپاسگزاره، اما درباره غزه بعد از حماس با آمریکا هم نظر نیست. من از حمایت‌های آمریکا برای از بین بردن حماس و برگرداندن گروگان‌هایمان بسیار سپاسگزارم. بعد از گفتگوی طولانی با رئیس جمهور بایدن و تیمش، ما حمایت کامل آمریکا را برای حمله زمینی و مسدود کردن فشارهای جهانی برای توقف جنگ دریافت کردیم. البته ما در مورد روز پسا حماس غزه نظرات متفاوتی داریم و امیدوارم در این مورد هم با توافق برسیم. می‌خواهم موضع خودم را واضح بگویم. من اجازه نمی‌دهم اسرائیل اشتباه اسلو را تکرار کند. بعد از قربانی‌های زیادی که مردم و سربازان ما دادند، نمی‌گذارم افرادی که به تروریسم آموزش می‌دهند، از تروریسم حمایت می‌کنند یا تروریسم را تمویل می‌کنند وارد غزه شوند. غزه نه حماسستان خواهد بود و نه فتحستان. همکارانم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک و بابک اسحاقی از تل‌آویو به ما پیوستن. با بابک شروع می‌کنم. بابک، آقای نتانیاهو میگه که در مورد اینکه در آینده غزه حماس به کمک فتح نقشی بازی بکنه کاملا مخالف هست. چه می‌خواد آقای نتانیاهو؟ زمزمه‌ها اونجا در اسرائیل چیه برای غزه بعد از جنگ؟ امروز در اسرائیل اعلام شد که آقای نتانیاهو گروهی پنهانی را سری را تشکیل داده تا برنامه اسرائیل برای پس از جنگ را بررسی بکنن و نتیجه گیری در اون رابطه انجام بدن. بدون شک نه حماس و نه حکومت خودگردان از دید آقای نتانیاهو جایی در آینده غزه ندارند. اما فردا در حال حاضر آنچه که بیش از همه هم مردم اسرائیل و هم دولت اسرائیل را به خود مشغول کرده این هستش که این جنگ چگونه به پایان برسه و این مسئله هستش که در اسرائیل عنوان میشه که موضوع 1 ماه و 2 ماه نیستش. فردا ممکنه که در عرض 1 ماه و نیم تا 2 ماه دیگر به گونه ای تسلط بر نوار غزه به دست اسرائیل بیفته، اما پایان دادن به حملات گروه ها در داخل نوار غزه همچنان ادامه خواهد داشت. پاکسازی نوار غزه از افراد حماس هم بدون شک ماها پس از پایان جنگ ادامه خواهد داشت. اسرائیل تلاش خواهد کرد که به گونه ای زندگی عادی را به مرزهای اسرائیل بازگردونه، اما جنگ در همان مدت هم ادامه خواهد داشت. در عین حال این را هم باید عنوان کنم، 7 اکتبر 2023 درست مصادف بود با روز جنگ یوم کیپور در سال 1973، جنگی که با غافلگیری اسرائیل شروع شد. 2600 اسرائیلی در اون کشته شدند، اما با پیروزی اسرائیل در حالی که او در حومه دمشق رسیده بود ارتش اسرائیل به پایان رسید. مردم اسرائیل در این رابطه با آقای نتانیاهو هم عقیده هستند، افکار عمومی با او هم عقیده هستش که در این جنگ هم اسرائیل نمیتونه با پیروزی کامل بر حماس و همچنین به عقب بردن حزب الله لبنان تا شمال رود لیتانی
جهانی کمتر از این را قبول بکنه. در نتیجه هر آنچه که سازمان ملل میگوید، هر آنچه که فشارهای بین المللی و حتی فشارهای ایالات متحده به نظر نمیرسه که بتونه افکار عمومی در اسرائیل و دولت اسرائیل که وابسته به این افکار هست را راضی بکنه که به چیزی کمتر از نابودی نظامی و حکومتی حماس رضایت بدن. فرداد مریم، اونجا در نیویورک میدونم که در مقر سازمان ملل جلسه اضطراری میخوان در مجمع عمومی تشکیل بدن در مورد وضعیت در غزه. تقریبا تمام موارد قبلی در شورای امنیت به بنبست خورد به خاطر وتوهای آمریکا. چه امیدی دارن اونهایی که پیش گذاشتن برای این جلسه اضطراری در مجمع عمومی؟ فردا جلسه اضطراری مجمع عمومی دقایقی قبل در حالی آغاز میشه که شورای امنیت سازمان ملل ناکام موند تا بتونه یک قطعنامه‌ای رو برای آتشبس موقت بشردوستانه به تصویب برسونه. بنا به همین موضوع بود که کشورها از قطعنامه 377 استفاده کردن. قطعنامه 377 به کشورها اجازه میده که در صورت ناکامی شورای امنیت برای امنیت جهانی از این قطعنامه استفاده بکنن تا بتونن مجمع عمومی رو وارد داستان بکنن و مجمع عمومی کمک بکنه تا پیشنهادات خودش رو ارائه بکنه. حالا هم کشورهای عربی دارن تلاش میکنن که این جلسه امروز در مجمع عمومی برگزار بشه و قطعنامه‌ای به تصویب برسه. اگر یادت باشه 27 اکتبر بود که جلسه مشابه برگزار شد که در اون قطعنامه با رأی مثبت 140 کشور به تصویب رسید. کشورهای عربی که دقایقی قبل یک کنفرانس خبری داشتند، در کنفرانس خبری خودشون اعلام کردند که با این قطعنامه تلاش دارند که فشارهای دیپلماتیک بیشتری بر واشنگتن دی سی اعمال بکنند تا آمریکا از آتشبس موقت در نوار غزه حمایت بکنه. باید بگم که اعضای کشورهای گروه عربی و مسلمون بله فردا بده مریم. بله، کشورهای عربی و مسلمون گفتند که زبان این قطعنامه متفاوت هست به این دلیل که این بار این قطعنامه درخواست نمیده برای آتشبس در غزه و در واقع داره امر میکنه که هرچه زودتر این آتشبس اتفاق بیفته. جلسه به زودی آغاز میشه فردا. تا دقایقی دیگه قرار هست که کشورها به خاطر وخامت اوضاع در نوار غزه رأیگیری رو همون اول جلسه انجام بدن و بعد کشورها سخنرانی‌های خودشون رو انجام بدن. باید اضافه بکنن که ایالات متحده آمریکا خواهان اضافه شدن یک ماده اضافه به پیشنویس قطعنامه شده. در این ماده ایالات متحده آمریکا از کشورها میخواد که صریحاً محکوم بکنن حملات حماس رو در 7 اکتبر و همچنین خواهان آزادی گروگان‌ها بشن. گرچه که آزادی گروگان‌ها یک ماده‌ای در پیشنویس قطعنامه کشورهای عربی هم هست. البته فرداد باید یادآور بشیم که قطعنامه‌های مجمع عمومی سازمان ملل الزام آور نیستن و ضمانت اجرایی ندارن و فقط از لحاظ قوانین بین‌المللی به عنوان پیشنهادات عمل می‌کنن. این قطعنامه‌های شورای امنیت سازمان ملل هستند که الزام آور هستند و ضمانت اجرایی دارن و فقط امروز کشورها امید دارند که فشار دیپلماتیک رو بر ایالات متحده آمریکا اضافه بکنن و اینکه کارشناسان هم با این باور هستند که آمریکا بر مواضع خودش پافشاری خواهد کرد و همچنان از آتشبس موقت در غزه حمایت نخواهد کرد. گرچه باید بگم که حتی قطعنامه‌های شورای امنیت سازمان ملل که الزام آور هستند قبلا از سوی اسرائیل مورد قبول واقع نشدن و اسرائیل به این قطعنامه‌ها هم هیچ توجهی نکرده. فردا در جریان هستی که بعضی از کشورهای عضو شورای امنیت نماینده‌هاشون به مرز رفح در مصر سفر کردن تا بتونن اونجا از وضعیت کمک‌های بشردوستانه و همچنین وضعیت بشری در نوار غزه دیدار بکنن و بفهمن دقیقاً چه اتفاقی داره اونجا میفته و اونجا اعلام کردن که این آتشبس ضروری هستش و باید هر چه زودتر اتفاق بیفته. همونطور که تو اضافه کردی نهادهای حقوق بشری و کمک‌های بشردوستانه سازمان
سازمان ملل هم اعلام کردند که اگر این آتش بس اتفاق نیفته سیستم بشری در نوار غزه به طور کامل نابود خواهد شد. و قبل از خداحافظی بابک فکر می‌کنم یه نکته دیگه می‌خواستی اشاره بکنی، بشنویم مسعود. بله، دقایقی پیش تلویزیون اسرائیل گزارش داد که 2 تن از گروگان‌هایی که در دست حماس هستند کشته شدند. این 2 تن، یکی از اونها یک دختر جوانی هستش که در جشنواره‌ای که در کنار نوار غزه برگزار شده بود از اونجا دزدیده شده بود و دیگری یکی از افسران ارتش اسرائیل بود که اون هم در هفته اکتبر دزدیده شده بود. در اسرائیل گفته شده که این 2 تن وقتی که ارتش اسرائیل برای آزادی اونها عملیات را انجام داده، اونها را جسد اونها را پیدا کرده. هنوز معلوم نیستش که دلیل کشته شدن اونها چه بوده، آیا در عملیات کشته شدن یا پیش از اون. اما یکی از افرادی که در این عملیات کشته شده پسر رئیس ستاد پیشین ارتش اسرائیل و عضو کابینه جنگ اسرائیل آیزنکوت هستش، گدی آیزنکوت. گفته شد که گدی آیزنکوت در حالی که پسرش در این عملیات شرکت می‌کرده در اتاق فرمان نظامی قرار داشته و مرگ پسر خودش را در اونجا به چشم دیده. در حال حاضر پس از این 2 تن 135 نفر هنوز در گروگان حماس هستند. ممنونم از هر دوی شما. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل و بابک اسحاقی از تل‌آویو. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در ضیافتی به مناسبت عید هانوکای یهودیان در کاخ سفید گفته دولتش به کمک نظامی به اسرائیل به گفته او تا زمان خلاص شدن اسرائیل از شر حماس ادامه میده. آقای بایدن در بخش دیگری از سخنانش گفته بدون اسرائیل هیچ یهودی در جهان امنیت نداره. همانطور که پس از حمله 7 اکتبر گفتم، تعهد من به امنیت یهودیان، امنیت اسرائیل و حق وجود اون به عنوان یک کشور یهودی مستقل تزلزل ناپذیره. اگر اسرائیل وجود نداشته باشه، هیچ یهودی در جهان در امنیت نخواهد بود. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی، اینجا در استودیو با ماست. شکی نیستش که در بیان طبیعتاً آقای بایدن حمایت تمام عیارش رو از اسرائیل نشون میده، ولی به نظر میاد که این حمایت کم هزینه هم براش نبوده، چه در داخل چه در مجامع بین‌المللی. خب 100% به خاطر اینکه خب آمریکا الان تحت فشار خیلی زیادیه، به خاطر میدونیم قبول نکردن تصمیمات سازمان ملل و اینکه جداگانه به عنوان یک پارای جلسه جدا از سازمان ملل گذاشت، همون سازمان مللی که به نظر من قدرتش رو از قدرت جابجا کردن یا انجام کارهایی که آمریکا پشت این قرارها هست. اگه هر قراری از سازمان ملل هر تصمیم گرفته بشه آمریکا حمایت نکنه و آمریکا مثل بازوی اجرایی، اگه اینجوری درست بگم، بازوی اجرایی سازمان ملل نباشه، سازمانی که قدرت آنچنانی نداره، یعنی اون نظم جهانی تقریبا به نظر من الان زیر سوال. آیا این نظم جهانی که آمریکا ابرقدرتشه، خود آمریکا احترام به این نظم جهانی رو میذاره یا نه؟ این یک فشار بین‌المللی هست که رئیس جمهوری آمریکا الان داره. بماند از نظر خب داخل آمریکا هم الان جامعه بیشتر جامعه‌ای داره میشه رادیکال میشن. خب از همین سخنانی که بایدن گفته و راپورتی که داریم اینه که بیش از 2000 گزارش در مورد آنتیسمیتیسم یا ضد یهودیت، یک ضد مردم یهودی آمریکا، یک جنایات یا حملاتی شده و از طرف دیگه مسلمان هم همون راپورت رو دادن، گفتن بیش از 2000 مسلمانان آمریکا هم به اونها هم حمله شده. یعنی نشون میده جامعه به طرف رادیکال شدن هم میرسه. حالا وقتی جامعه رادیکالی که الان به خاطر جنگ غزه به جدا و اینکه از سیاست‌های بایدن شکایت میکنن به خاطر حمایت بدون چونه چرا از اسرائیل به جدا، این باعث میشه که بایدن از نظر انتخاباتی در به نظر من مرحله خیلی بدی قرار داره و از نظر حمایت نظامی و به نظر من حمایت تسلیحاتی آمریکا این ربطی به بایدن نداره. نمونهش رو میتونیم در مورد کمک‌های مادی که آمریکا میکنه از تسلیحاتی به اسرائیل بگیم. مثلا یک وقتی که تصویب میکنن کمک مادی رو برای 10 سال تصویب میکنن، یعنی اگه درست خاطرم باشه 2018 بود که تصویب 10 ساله رو کردن. وقتی 2018 رو داریم هنوز تموم نشده، این دوره بایدن نیست این کمک‌های تسلیحاتی. بایدن اون به نظر من اون قراراتی که بعضی از اعضای کنگره سعی
سعی دارن یک ریستریک‌های، یک محدودیت‌هایی از این کمک‌ها رو بذارن رو میخوان به اون رأی بدن. بایدن ممکنه حزب دموکرات از این داره جلوگیری میکنه و اگر نظر خرج و مخارج یا کمک‌های تسهیلاتی که آمریکا میفرسته به غزه هیچ تغییری نمیکنه، و یا مثلا همین گذاشتن این محدودیت‌ها برای کسانی که اسرائیلی هایی که در کرانه باختری مردم فلسطینی رو مثلا از خونه هاشون بیرون میکنن یا اذیت و آزار میکنن، رادیکال های اسرائیلی، اینجا اولین بار مثلا یک محدودیت ویزایی برای اونها اومده. یا اون تسلیحات نظامی که برای اون گروه های نظامی که اسرائیل تشکیل میده کرانه باختری، یک گروهایی هستن، گروه های محلی خودشون هستن که این گروه های نظامی تسلیحات سبکی رو دارن برای که بتونن از خودشون حمایت کنن. خب جدیداً آمریکا در مورد این صحبت میکنه، خب ما تسلیحاتی که برای شما میفرستیم از سبک‌های سلاح‌های سبک برای این گروه‌های رادیکال باید محدود بشه. ولی منظورم وقتی در نظر میگیری از کمک‌های تسلیحاتی، اینجا بایدن انقدر دستش باز نیست برای محدود کردن چین کمک‌هایی. جالبه که به موضوع سیاست داخلی هم اشاره کردین، چون به نظر میاد اگر اشتباه میکنم من اصلاح کنیم، برخلاف جنگ اوکراین، نزاع در خاورمیانه به خصوص بین فلسطینیان و اسرائیل اینجا در خود آمریکا هم خیلی میتونه تاثیرگذار باشه، چون هم جامعه یهودیان بسیار فعال و پویایی داریم اینجا در آمریکا و همینطور جامعه مسلمانانی که برای هر دو طرفشون این نزاع خیلی مهمه. سوال خوبیه ولی نمیخوام دنبال تئوری توطئه برم، ولی همیشه برمیگرده به مذاهب جنگ. متاسفانه خیلی ممکنه فکر کنن خب ما از مذهب رد شدیم، دنیای لیبرالی، مذهب هر کس تو باور شخصی خودشه، ولی در مورد اوکراین مسیحی‌ها بودن، ولی در مورد اسرائیل یهودیته، یعنی مسلمان ها و یهودیته و ممکنه بعضی از اون افکار مذهبی ضد یهودیت هم اینجا تاثیر خودشو داره. جامعه آمریکایی جامعه کانسرواتیوی هم هست که یهودیای ممکنه علیه، میگم دیگه نمیخوام تئوری توطئه رو چیز کنم، ولی این واقعیت وجود داره، واقعیتی که تاثیر جامعه مسلمان ها و اون همون موضوع. چرا مثلا الان اعتراضی که به سازمان ملل داریم میگیم چرا در مورد کشتار سوریه شما ساکت بودید، چرا در مورد کشتار اوکراین و زنان من هنوز اون تصویر اون زن حامله‌ای که داشت بچه دار میشد و از بمباردمان روسیه بود و جلوی چشمم هست، چرا سازمان ملل در مورد اون توضیح نمیده؟ یعنی اینجا اون ضدیتی در مورد آنتیسمیتیسمی که میگم واقعی واقعا در جامعه آمریکا. شما همون نشست کنگره رو دیدید در مورد رئیس مثلا دانشگاه مثل هاروارد، وقتی میاد ازش آشکارا میپرسن اینکه جنوساید یهودیا رو شما پروتست میکنید این اجازه داده میشه یا نه؟ میگه ربط داره به کانتکستش، به مفهوم کلمش. این یعنی نشون میده تا چه لولی اون ضدیت با یهودیا تو آمریکا واقعا وجود داره. و به نظر من چیزی که جنگ غزه باعث شده الان آشکارا بشه، فکر میکردن یا صحبت میکردن میگفتن این یه تئوری آنتیسمیتیسم یا ضد یهودیت وجود داره، وجود خارجی نداره، این فقط یک بهانه برای لابی کردن اینا. ولی چیزی که الان جنگ غزه داره نشون میده نه، وجود داره و خیلی هم قوی هست و جنگ غزه اونو بولد کرد که هم در دانشگاهی آمریکا وجود داره، هم در جامعه آمریکا وجود داره. همین الان تصاویر زنده رو داریم می‌بینیم، دیدار زلنسکی و جو بایدن پشت سرمون در کاخ سفید. جو بایدن داره صحبت می‌کنه. ممنونم از شما شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی اینجا در استودیو با ما. ممنون. آمریکا ساعتی پیش به حوثی‌ها هشدار داد که در صورت ادامه حملات این گروه به کشتی‌های تجاری، طرح صلح یمن با عربستان سعودی با شکست روبرو میشه. این هشدار بعد از اونه که حوثی‌ها مسئولیت حمله به نفتکش نروژی استریندا رو در نزدیکی تنگه باب المندب به عهده گرفتن. آمریکا اعلام کرده حوثی‌ها با یک موشک کروز این نفتکش رو هدف قرار دادن که باعث آتش‌سوزی شده اما تلفاتی نداشته. وزارت دفاع فرانسه هم از رهگیری و انهدام یک پهپاد حوثی‌ها توسط ناوچه لانگدوک خبر داده که بر اساس بیانیه این وزارتخونه تهدیدی برای نفتکش نروژی استریندا بوده. حوثی‌ها علیه اسرائیل اعلام جنگ کرده و تهدید کردن هر کشتی با مبدأ یا مقصد اسرائیل رو هدف قرار میدن. مقامات بندر اشدود، یکی از دو بندر بزرگ اسرائیل، گفتن حملات حوثی‌ها تا به حال تأثیر مستقیمی بر فعالیت در این بندر نداشته. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل با ماست. آریان، چقدر به نظرتون این تهدید، اگر اسمشو تهدید بخوایم بذاریم، که اگر حملاتتون رو ادامه بدید به کشتی‌های تجاری، مذاکرات برای صلح با سعودی‌ها رو ممکنه متزلزل بکنه، فکر کنید واقعا میتونه تأثیری داشته باشه روی حوثی‌ها؟ میتونه تاثیر داشته باشه. به باور من اگر تا حالا آمریکا با توجه به این حملاتی رو که علیه کشتی‌های مختلف صورت گرفته
حداقل ما در 3 مورد در گذشته میدونیم و حالا هم که به حساب این تانکر استریندا رخ داده و همینطور موشک‌هایی رو که پرتاب شده یا پهپادهایی به طرف اسرائیل، خب آمریکا میتونه واکنش نشون بده. خیلی هم حتی تو تحلیل‌ها میگن که آمریکا واقعا داره از خودش ضعف نشون میده، ولی یکی از نکاتی رو که به حساب برای آمریکا هم مهمه این است که این باعث خواهد شد که این آتشبس میان حوثی‌ها و همینطور عربستان سعودی که لرزان هست، این واقعا زیر سوال بره و دوباره تنش در منطقه بالا بگیره. ببینید از سال 2005 یعنی مارس 25 مارس 2005 عربستان سعودی عملیات طوفان قاطع رو با ائتلاف چند کشور و همینطور با کمک خود آمریکا از نظر اطلاعاتی و بریتانیا شروع کرد. نزدیک به 7 سال این جنگ ادامه داشت. فاجعه آفرید در خود یمن و بالاخره حالا به یک آتش بس است. آمریکا این کار نمیکنه برای اینکه نمیخواد، هم عربستان نمیخواد و هم نمیخواد دوباره مسئله یمن و اون جنگ داخلی دوباره عود بگیره. بنابراین این رو در این لحظه داره آمریکا به هر حال هشدار میده که شاید حوثی‌ها کوتاه بیان و دست از این کارها بردارن که به باور من نخواهند کرد. ولی وضعیت در یمن همچنان پادر هواست دیگه، یعنی به یک نتیجه مشخص نرسیده. چقدر فکر می‌کنه ممکنه سعودی‌ها بخوان از این فرصت اتفاقا استفاده بکنن که پای آمریکا رو به منطقه بیشتر باز بکنن و یک بار برای همیشه مشکلشون رو با حوثی‌ها حل کنن؟ نمیتونند. اگر قرار بود که عربستان سعودی میتونست برنامه‌شو با حوثی‌ها حل بکنه، حتی گفتم با کمک آمریکا حل میکرد. عربستان یک برنامه اون طوفان قاطع رو اجرا کرد. من یادمه 37 روز بعدش اومد گفت که عملیات به حساب احیای امید، یعنی تقریبا این مثل یادآور اون حرفایی است که پرزیدنت بوش روی ناو هواپیماور زده بود، گفته بود میشن اکامپلیشد در مورد عراق، ولی پایان نگرفت. 7 سال، بیش از 7 سال این جنگ داخلی ادامه داشت. بیش از 10 میلیون نفر جابجا شدند و بیش از چندین میلیون هنوز از به حساب فقر و فاقه زندگی میکنن. فقیرترین کشوره ولی نتونستن شکست بدن. به همین جهته که عربستان سعودی به باور من نمیخواد و آمریکا هم میدونه، به همین جهت نرمش نشون میده در حال حاضر. ولی همه اینا رو که گفتیم با توجه به تمهیداتی رو که الان آمریکا قائل شده که به باور من خیلی دیر هست ولی میتونه مؤثر باشه، این اون نیروی رزمی 153 در چارچوب نیروهای دریایی مشترک که سازوکارش از اول وجود داشت. 39 عضو داره. چندین ساله که این نیروهای رزمی که 5 نیروی رزمی در قالب این تشکیلات هست وجود داشته. حالا این 153 رو به راه انداخته. ناوهای آمریکایی هستن، ناوهای فرانسوی اومدن. قراره خود اسرائیلی که از به حساب مدرن‌ترین ناواش که همون سر به حساب باشه که از 5 که از آلمان گرفته، این رو هم وارد میدان بکنه. اینا میتونن جلوی حملات حوثی‌ها رو علیه کشتی‌ها تا حد بسیار زیادی بگیرند و میتونند امنیت دریایی رو تا حد زیادی تامین بکنن. گرچه تا حالا کارهایی رو که حوثی‌ها کردن از نظر پرتاب و موشک هیچ تأثیری نداشته و روی اسرائیل واقعا هیچ اثری نداشته. موشک‌ها به مقصد خودش نرسیده. در مورد دریا هم غیر از یک کشتی که توقیف کردن تا حالا حملاتشون محدود بوده. در این میانه من فکر میکنم از یک نظر عربستان سعودی میتونه فشار بیاره به جمهوری اسلامی، برای اینکه جمهوری اسلامی مایله که روابط خودش رو با عربستان بهتر بکنه و از این نظر میتونه فشار بیاره که به حوثی‌ها به اینها تلقین بکنه و بفهمانه که دست از برخی از این عملیات خودشون بردارن یا حداقل سطح این رو کاهش بدن. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل با ما.
رئیس جمهوری اوکراین در سومین سفرش در یک سال اخیر به واشنگتن درباره مقدار کمک مورد نیاز کشور جزئیات بیشتری به کنگره داده. دیدار زلنسکی با بایدن در کاخ سفید دقایق پیش شروع شد. رئیس جمهوری اوکراین یک نشست خبری مشترک هم با رئیس جمهوری آمریکا داشت. همین لحظاتی پیش جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرد که دست کم 200 میلیون دلار کمک نظامی دیگر رو روانه اوکراین خواهد کرد. کرملین هم در واکنش پیشتر گفته بود که این سفر مسیر عملیات نظامی روسیه در اوکراین رو تغییر نمیده و ارسال میلیاردها دلار کمک به کیف کمکی به این کشور نمیکنه. این در حالی که کنگره آمریکا برای تصویب کمک‌های تازه فقط چند روز فرصت داره، چون تعطیلات آخر سال میلادی شروع میشه. چاک شومر رهبر دموکرات‌ها در سنای آمریکا گفته آقای زلنسکی به روشنی توضیح داده به چه کمکی نیاز داره و این کمک چطور به پیروز شدنش کمک میکنه. رئیس جمهور زلنسکی با جزئیاتی زیاد برای ما توضیح داد که او چه نوع کمکی نیاز داره و این کمک چطور باعث پیروز شدنش در جنگ میشه. حتی بسیاری از همکاران جمهوری‌خواه ما درباره پیروز شدن در جنگ صحبت میکردن. اگر ما کمک رو دریافت کنیم، اگه او کمک رو دریافت کنه، برنده میشه. از طرف دیگه او و همه ما واضح گفتیم که اگه ببازیم پوتین برنده میشه، که این برای آمریکا خیلی خیلی خطرناکه. بنابراین ما نمیتونیم اجازه بدیم که نفوذ کنه. زلنسکی همینطور یه نکته دیگه هم گفت، اینکه او سریعاً به کمک نیاز داره. اگه ما کمک ها رو به سرعت بهش ندیم، چند اتفاق میفته. اول اینکه ارتش نیازمند کمکه، اما در مرتبه دوم اروپا و خیلی دیگه از کشورهای همکار میگن اینجا داره چه اتفاقی میفته. پس اونا به اوکراین کمک نمیکنن. همونطور که بهتون گفتم کنفرانس مطبوعاتی رئیس جمهوری اوکراین و آمریکا شروع شده. تصاویر زنده رو می‌بینید از اتاق بیضوی در کاخ سفید و همونطور که کمی پیشتر هم بهتون گفتم جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفته که 200 میلیون دلار کمک نظامی دیگر رو به اوکراین همین لحظاتی پیش امضا کرده. دو رهبر رو می‌بینید در کاخ سفید دارن صحبت می‌کنن. این سومین باری هستش که آقای زلنسکی به اینجا پایتخت آمریکا سفر میکنه از زمان شروع جنگ روسیه با این کشور. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، همین لحظاتی پیش رئیس جمهوری آمریکا گفت 200 میلیون دلار دیگر رو روانه اوکراین میکنه، ولی گمان میکنم رئیس جمهوری اوکراین خیلی بیشتر از اینها نیاز داره. این 200 میلیون دلاری که شما اشاره کردیم مال یک بودجه دفاعی 41 میلیارد دلاری بود که حدوداً 7-8 ماه پیش تصویب شده بود. مطبوعات آمریکایی میگویند 1.1 میلیاردش باقی مونده است، اونم خورده کاخ سفید خواهد فرستاد. مسئله این است الان که آقای زلنسکی در دقیقه 90 آمده است به واشنگتن دی سی برای اینکه کاخ سفید ازش خواسته است. کاخ سفید معتقد است که وجود آقای زلنسکی در واشنگتن میتواند کمک کند برای اینکه همونجوری گفتید با رهبران کنگره دیدار کند، توضیح بدهد در مورد یک سری از موفقیت‌هایی که کاخ سفید میگوید اوکراین داشته است در جنگ با روسیه در چند ماه اخیر، اون چیزی که به اسم ضد حمله اوکراینی‌ها معروف شده است. و امروز نیویورک تایمز در گزارش مفصلی پرداخت به استراتژی بین دولت بایدن و زلنسکی و ضد حمله اوکراین به روسیه رو غیر موفقیت آمیز خوند، یا در واقع شکست خورده، از کلمه فیلد استفاده کرد. به شدت با واکنش کاخ سفید این گزارش نیویورک تایمز مواجه شده است. هر جایی که توانستند مشاورین کاخ سفید امروز این گزارش نیویورک تایمز رو کوبیدن، گفتن این کلمه اشتباهه، شکست نخورده است. امروز کاخ سفید مقداری از اطلاعات محرمانه راجع به جنگ اوکراین رو از طبقه بندی محرمانه خارج کرد و منتشر کرد، فقط برای اینکه بگوید اوکراین تونسته است به یک سری از پیروزی‌ها دست پیدا کند. کاخ سفید میگوید در ماه اکتبر تا الان 13,000 سرباز روس کشته شدند یا زخمی شدند، از میدان جنگ به در شدند. بیش از 250 تانک و خودروی زرهی یا نفربر روسی نابود شده است. آژانس‌های اطلاعاتی آمریکایی امروز گزارش دادند که مقاومت اوکراین باعث شده است که طرح نوسازی ارتش روسیه تا 18 سال عقب بیفتد. اینا یک سری اطلاعاتی است که در دقیقه 90 داره داده میشه به کنگره آمریکا. اینجا در کنگره داستان یه مقدار متفاوت است. تعطیلات سالنا که شما گفتید، از حالا نمایندگان قول میزنن میخوان برگردن خانه، نه بودجه کشور رو تصویب کردن، نه بودجه دفاعی رو تصویب کردن، نه بودجه اوکراین اسرائیل.
قرار بود تا آخر هفته جمعه اینجا باشن، الان میگوین چهارشنبه میخوایم برویم خانه. آقای چاک شومر زنگ زده است به رئیس مجلس نمایندگان آقای مایک جانسون، ازش خواهش کرده است که از نمایندگان بخواهند که تا جمعه بمانند. آقای مایک جانسون به ایشون پاسخ داده است نمایندگان باید بشینند و در واقع منتظر بمانند آیا سنا میخواهد در این زمینه تصمیم گیری بکند به نتیجه برسد یا خیر. بنابراین ایشون گفت ما نمیتونیم نمایندگان مجلس معطل سناتورها بکنیم. و الان با توجه به اینکه دموکرات‌ها و جمهوری خواهان بر سر این بسته بودجه اضطراری پیشنهادی کاخ سفید 110 میلیارد دلار، 61 میلیارد دلارش مال اوکراین هست، 13 میلیارد دلارش مال اسرائیل است، 20 میلیارد دلارش مال مرزهای جنوبی است، یه مقداری هم میدن به تایوان. به توافق نرسیدند. جمهوری خواهان امروز در جلسه کنفرانس مطبوعاتیشون اومدن گفتن دموکرات‌ها رو متهم کردن، گفتن اصلا نمیخوان دموکرات‌ها به نتیجه برسد این مذاکرات، برای اینکه جمهوری خواهان میخواهند بخش مرزهای جنوبی رو بچسبونن به داستان اوکراین و دموکرات‌ها هم هنوز به نظر میاد قبول نکردن. آقای لینزی گرام سناتور جمهوری خواه امروز گفت تا جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا وارد این مذاکرات نشود، دموکرات‌هایی که در این مذاکرات هستن جان این رو ندارن که به تقاضاهای جمهوری خواهان پاسخ مثبت بدهند. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. در حالی که درخواست رئیس جمهوری اوکراین برای کمک 61 میلیارد دلاری به این کشور با تردید بعضی جمهوری خواهان در کنگره آمریکا مواجه شده، مایک جانسون رئیس مجلس نمایندگان همونطور که آرش هم اشاره کرد گفته کاخ سفید باید جزئیات بیشتری در مورد استفاده از این پول ارائه کنه. من ملاقات خوبی با رئیس جمهور زلنسکی داشتم و بهش گفتم که ما در کنار او و در مقابل تهاجم وحشیانه پوتین ایستاده ایم. مردم آمریکا به خاطر آزادی ایستادند. ما نیاز به یک استراتژی واضح به نفع اوکراین داشتیم که کاخ سفید تا حالا پاسخ مناسبی بهش نداده. چیزی که دولت بایدن میخواد میلیاردها دلار بدون نظارت مناسب و استراتژی روشن برای برنده شدنه. من از روز اول خیلی واضح گفتم که اولین شرط ما درباره هر بسته کمکی امنیت ملی خود ماست. وضعیت مرز یک فاجعه مطلق به خاطر سیاست‌های کاخ سفیده. ما درباره آنچه در اوکراین انجام میدیم و چگونگی نظارت بر نحوه مصرف مالیات‌های شهروندان آمریکایی به یک توضیح نیاز داشتیم. اما اول باید موضوع امنیت مرز مشخص بشه. این شرط ما و مردم آمریکاست. این فعلا مشکل مجلس نیست. مسئله کاخ سفید و سناست. من از اونها میخوام کارشون رو انجام بدن، چون زمان مهمه و ما باید کاری که درسته رو انجام بدیم. شاهین سمیعی کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای سمیعی، میدونم که بالاخره ساختار کلی قدرت در واشنگتن دی سی میخواد از اوکراین حمایت بکنه، ولی به نظر میاد که اون تب و تابی رو که اون اوایل جنگ داشتن الان ندارن، به خصوص با توجه به اینکه میلیاردها میلیارد دلار از اینجا روانه کیف شده. با درود به شما و مردم عزیز ایران، کاملا این گونه هست. اما مسئله‌ای که وجود داره اینه که ایالات متحده میزان زیادی پول روانه اوکراین کرده، اما ریز خرجی بر نگشته و نمایندگان مجلس امریکا، البته این رو هم عرض بکنم که جمهوری خواهان در مجلس نمایندگان دارن از این موقعیت فعلی استفاده بهینه میکنن که میگن الانی که کاخ سفید و دموکرات ها نیازمند به فرستادن کمک بیشتر هستند که جمهوری خواهان باهاش مخالفت ندارن، میگن ما از این مسئله استفاده بکنیم و یک کار عمده دیگری را هم که میخوایم انجام بدیم و ممکنه تبعات بهینه انتخاباتی برای ما داشته باشه، همون مسئله امنیت مرزهای امریکا رو مطرح میکنن. چه ارتباطی با هم دیگه داره اینها؟ ممکنه سوال پیش بیاد. ارتباطش این هست، میگن جمهوری خواهان میگن که یک سری گروه های تروریستی از طریق مرزهای جنوبی امریکا دارن رخنه میکنن و امکان رخنه کردنشون هست. این مسئله رو آقای کریستوفر ری رئیس FBI هم چندی پیش تلویحاً تایید کرد و به جمهوری خواهان این آتو رو بیشتر داد دستشون که اونها بیان این مسئله رو بگن پس اگر این هست، این خودش برابری میکنه با یک مسئله امنیت ملی. اگر امنیت ملی حفظ اوکراین به امنیت ملی امریکا مربوط میشه، حفظ مرزهای امریکا هم به امنیت ملی مربوط میشه. این رو آوردن اینجوری به هم دیگه مرتبطش کردن و در حال حاضر دولت بایدن رو تحت فشاری گذاشتن که راه پس و پیش تقریبا نداره. چه اهرام چانه زنی داره آقای بایدن به جز این موضوع مرزهای جنوبی آمریکا برای اینکه جمهوری خواهان رو بتونه متقاعد کنه؟
جمهوری خواهان علاقمند این هستند که روند اعطای ویزاهای مهاجرتی به امریکا کاهش پیدا بکنه، به خصوص افرادی که از کشورهای هایتی و افغانستان به امریکا می آمدن. میخوان که تعداد اونها کمتر بشه و تکلیف اونهایی که الان اینجا هستن مشخص بشه و ضمناً ایالات متحده این رو بپذیره که کشورهایی که در اونها ایالات متحده مراکزی برای بررسی نیاز این افراد به پناهنده شدن به امریکا هست رو اونجا رو تقویت بکنه، مثل مکزیک، مثل هندوراس. ولی دموکرات ها میگن ما این کار رو اگر بکنیم داریم خیانت میکنیم به اون افرادی که نیازمند این هستن که از موقعیت های بد فرار بکنن. این در حقیقت داره تبدیل میشه به یک چالش انتخاباتی که قطعاً بنده میدونم در سال 2024 گریبان هر دو طرف رو خواهد گرفت. تنها اهرمی که بایدن داره امضای ریاست جمهوریه که اگر هم زیاد جمهوری خواهان فشار بیارن میتونه از یه قطعنامه ریاست جمهوری استفاده بکنه برای کوتاه مدت، ولی جمهوری خواهان هیچ علاقه‌ای به اون ندارن، چون میخوان که یک لایحه‌ای از مجلس گذشته رو ارائه بدن به رای دهندگان. ممنونم از شما شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. این یک خبر فوری است. یک خبر فوری داریم. وال استریت ژورنال دقایق پیش گزارش شده که مقامات آمریکایی آگاه از جزئیات عملیات اسرائیل در غزه به این نشریه گفتن نظامیان اسرائیلی شروع به پمپ کردن آب به داخل شبکه تونل‌های حماس کردند. غرق کردن تونل‌های حماس با آب دریای مدیترانه یکی از چندین تکنیکی که اسرائیل پیشتر هم اعلام کرده بود برای نابود کردن زیرساخت‌های حماس ازش استفاده می‌کنه. سخنگوی وزارت دفاع اسرائیل گفته عملیات مرتبط با تونل‌ها محرمانه است و در این باره فعلا اظهار نظری نمی‌کنه. همونطور که گفتم این خبری است که لحظاتی پیش وال استریت ژورنال منتشر کرد به نقل از منابع آگاه که اسرائیل شروع کرده در داخل تونل‌های حماس آب دریای مدیترانه رو پمپ کردن. خب همزمان تصاویر زنده داریم از مجمع عمومی سازمان ملل متحد درباره تحولات جنگ اسرائیل و حماس. این جلسه فوق‌العاده به درخواست مجمع عمومی و به درخواست امارات متحده عربی به طور خاص شکل گرفته تا در مورد وضعیت در غزه به چانه‌زنی بپردازم. پیشتر در شورای امنیت تمامی قطعنامه‌هایی که پیشنهاد شده بود برای آتش‌بس توسط آمریکا وتو شده. یک قطعنامه غیر الزام آور پیشتر که اردن هاشمی پیشنهاد داده بود در همین مجمع عمومی سازمان ملل با اکثریت آرا به تصویب رسید، ولی همطور که میدونید چندان امکان اجرایی نداره. قطعنامه هایی که در مجمع عمومی صادر میشن برخلاف آنچه که در شورای امنیت صادر میشه. تصاویر زنده رو میبینید از شروع این جلسه در مجمع عمومی سازمان ملل متحد در نیویورک. رئیس دوره‌ای کنفرانس تغییرات اقلیمی سازمان ملل گفته آماده ارائه پیشنویس قطعنامه‌ای جدید بعد از واکنش‌های تند به اولین پیشنویس. در نسخه اولیه قطعنامه اشاره‌ای به حذف تدریجی سوخت‌های فسیلی نشده بود. دبیرکل اوپک پیشتر در نامه محرمانه از اعضای این سازمان خواسته بود که حذف سوخت‌های فسیلی رو در متن‌های مصوب در این اجلاس رد کنند. در حالی که نیمی از شرکت کنندگان خواهان اضافه کردن این موضوع در قطعنامه جدیدند، تعدادی از تولید کنندگان نفت از جمله عربستان سعودی، روسیه و عراق با این درخواست مخالفت کردند. همکارم بردی افشین از محل کنفرانس کاپ 28 یا کاپ 28 در دبی با ماست. بردی، در این روزهای آخر یک امیدواری‌هایی بود در مورد نسخه نهایی که قرار منتشر بشه، ولی به نظر میاد که دوباره در آخرین دقایق اختلافات بیشتر شد. دیدم توییتی از الگور نامزد پیشین ریاست جمهوری آمریکا که به شدت انتقاد کرده بود از متن پیشنهادی آخری. خیلی ها منتقد بودن به آخرین متن پیشنهادی و صدای انتقادهاشون رو حتی اینجا در روز سه‌شنبه به گوش برگزار کنندگان و هیئت‌ها رسوندن، اینجا که محدودیت‌های بسیاری وجود داره برای اینکه فعالان حقوق محیط زیستی، حقوق اقلیمی بخوان صدای خودشون رو بلند کنن، ولی اینجا شاهد حضور پررنگشون بودیم و در واکنش به این اظهارات مدیر اجرایی نشست اقلیمی در دبی، مدیر دوره‌ای همونجوری که تو بهش اشاره کردی، او از این گفتش که امیدواره که یک متن تازه‌تری ارائه بدن و توی این متن
بتونن این دغدغه‌های تازه رو توش مطرح کنن و این متن بلند پروازانه تر باشه. برای همین ما همچنان الان از ساعت نیمه شب به وقت دبی گذشته، ما همچنان منتظریم که این متن تازه تر بیرون بیاد و انتظار میره که این متن تازه تر تا ساعت 3 بامداد، نزدیک به 3 ساعت دیگه اینجا تازه به دست هیئت‌ها برسه و بنابراین انتظار میره که در روز چهارشنبه از ساعت 8 صبح به وقت محلی اینجا هیئت‌ها بعد از دیدن این متن که اون رو وارسی کردن دوباره بشینن مذاکره کنن و بخوان نقطه نظراتشون رو بدن. بنابراین این نشست که همواره تلاش کرده بود که سنت شکن باشه، نشستی تحول ساز باشه، به نظر میاد که در این باره سنت شکنی نکرده. در موعد مقرر که قرار بود 11 صبح سه‌شنبه باشه، این نشست به پایان نرسید و به نظر می رسیده که حداقل برای یک روز به درازا کشیده. اما باید باور کرد که این نشست طی 3 دهه شاید یکی از سخت‌ترین نشست‌ها باشه برای هیئت‌ها برای مذاکره کردن، چرا که یک مسئله بسیار کلیدی درش مطرحه، مسئله سوخت‌های فسیلی برای بار اول بهش اشاره شده در سال 2023 که این همه رکوردهای اقلیمی آب و هوایی شکسته شدن و همشون هم نگران کننده بودن. به نظر میرسه که الان فشار بیشتری برای پاسخ دادن به درخواست متخصصین وجود داره که جامعه جهانی بخواد از سوخت‌های فسیلی گذر کنه. ولی این مسئله در ظاهر ساده است اما در باطن بسیار سخت و پیچیدگی‌هایی داره. بنابراین این مذاکرات باز هم به درازا خواهد انجامید. از امید گفتی، دوباره باید اینجا بگم که طی 48 ساعت گذشته مذاکره کنندگان گاهی امیدوار بودند، گاهی ناامید، گاهی برافروخته و احساسات در غلیان اینجا، اما به نظر میرسه که امیدواری‌های بارقه‌ای از امید وجود داره. جان کری فرستاده اقلیمی ایالات متحده آمریکا از این گفته که در متن جدید میشه شاهد سخنان جدی‌تر و بلند پروازی‌های بیشتر بود، به خصوص در امر سوخت‌های فسیلی. کنفرانس در دبی امارات متحده عربی. جایزه ساخاروف که از سوی پارلمان اروپا برای تمجید از مدافعان حقوق بشر اهدا میشه به مهسا ژینا امینی و جنبش زن زندگی آزادی اهدا شد. این جایزه رو مرسده شاهینکار از آسیب دیدگان چشمی، افسون نجفی خواهر حدیث نجفی از کشته شدگان جنبش زن زندگی آزادی و صالح نیکبخت وکیل خانواده مهسا امینی به نمایندگی از مهسا امینی دریافت کردند. 18 آذر هنگامی که مادر، پدر و برادر ژینا امینی به دعوت اتحادیه اروپا عازم فرانسه بودند، در فرودگاه امام تهران گذرنامه‌هاشون ضبط و به اونها گفته شد که ممنوع الخروجن. امروز ما از برندگان سال 2023 جایزه ساخاروف برای آزادی اندیشه تقدیر می‌کنیم. اینها ژینا مهسا امینی و جنبش زن زندگی آزادی ایران هستند. با کمال تأسف باید به اطلاع شما برسونم که خانواده خانم مهسا امینی شنبه گذشته از خروج از ایران منع شدند و توسط رژیم ایران ممنوع الخروج شدند. در پیام مژگان افتخاری مادر مهسا امینی که صالح نیکبخت وکیل این خانواده اون رو خوند، گفته شد که داغ ژینا برای او ابدیه و اسم دخترش همراه با نام ژان دارک قهرمان ملی فرانسه به عنوان نماد آزادی باقی میمونه. ما در اینجاییم تا در زادگاه ژان دارک ژینا را گرامی بداریم، همو که نامش رمز رهایی شد و رؤیای آزادی را از زادگاهش کردستان به تمام ایران و خاورمیانه و جهان گسترانید. مظلومانه جانش را ستاندند و در خیال خود چنین پنداشتند که با ستاندن جان از کالبد از شدن او بودن باز خواهد ایستاد. بسان ژان دارک در تصور واهی ستمگران با سوزاندن کالبدش رؤیاهایش هم دود می شود و به هوا می رود. نمی دانستند و هنوز هم نمی دانند که از خاکستر ژان دارک و ژینا خخنوسوار روحی متولد خواهد شد، تسخیر ناپذیر و الهام بخش روح زمانه. جزئیات بیشتر همین خبر در گزارشی از ترسک صادقی از پارلمان اروپا در استراسبورگ.
امروز سه‌شنبه پارلمان اروپا جایزه ساخاروف برای آزادی اندیشه برای سال 2023 رو تقدیم به ژینا مهسا امینی و جنبش زن زندگی آزادی در ایران کرد. روز مهمی بود، اما اهدای این جایزه در شرایطی بود که جمهوری اسلامی ایران به خانواده امینی اجازه حضور در این مراسم نداده بود و ما میدونیم که جمعه گذشته اونها رسما اعلام کردند که از سوی مقامات جمهوری اسلامی به اونها گفته شده که ممنوع الخروج هستند. اما وکیل این خانواده آقای صالح نیکبخت در این مراسم حضور داشت و جایزه ساخاروف را از طرف این خانواده دریافت کرد و همچنین باید اشاره بکنیم به حضور دو فعال حقوق زنان، افسون نجفی و مرسده شاهینکار، که اونها هم در بخش جنبش زن زندگی آزادی به نمایندگی از زنان در ایران این جایزه را دریافت کردند. خانم مژگان افتخاری مادر ژینا مهسا امینی در مراسم اهدای این جایزه در پیامی که فرستاده بود و از جانب وکیل خوانده شد که با بخشی از اون با زبان کردی بود، تأکید کرده بود که ژینا نامش رمز رهایی شده، رؤیای آزادی که از زادگاهش در کردستان به ایران و به خاورمیانه و به تمام جهان رسید. اما در ادامه گفته بود که چطور جمهوری اسلامی دختر وی رو مظلومانه کشتن، جانش رو گرفتن. دو فعال دیگر دریافت کننده این جایزه که اسمشون رو اشاره کردم بهشون، در گفتگوهایی که با ایران اینترنشنال داشتن تأکید کردند بر اینکه در دیدارهایی که با مقامات پارلمان اروپا داشتن اونها اشاره کردند به اینکه جنبش زن زندگی آزادی همچنان ادامه داره. اونها درخواستاشون از مقامات پارلمان اروپا این بوده که جمهوری اسلامی رو تحریم بکنند و بیشتر حمایت بکنند از مردم ایران، از زنان ایرانی خصوصا و تمامی فعالینی که در ایران هستند، در زندان‌ها هستند یا کسانی که به نوعی در جریان این خیزش آسیب دیدند و یا زخمی شدند. نکته مهمی که در امروز بهش اشاره شد و لازمه که این رو یادآوری بکنیم اینه که طبق اطلاعاتی که به ایران اینترنشنال رسیده بود و همانطور که خود آقای صالح نیکبخت وکیل خانواده امینی به دیگر رسانه‌ها گفته بود، ایشون حکمشون قطعی شده. ما میدونیم که دادگاه انقلاب 25 مهر ماه ایشون رو به دلیل تبلیغ علیه نظام جمهوری اسلامی محکوم کرده بودند و گفته بودند که بعد از بازگشتشون به ایران باید به زندان برگردند. پدیده این روزهای شبکه‌های مجازی آقای صادق متجدد ملقب به صادق بوقیه. اینستاگرام او حالا رفع مسئولیت شده. او در مصاحبه‌ای با خبرگزاری‌های داخلی گفته بازداشت نبوده. نیروی انتظامی گیلان پیش از این گفته بود در این ماجرا در چارچوب قانون به افراد هنجارشکنی که به گفته اونها به صورت مختلط اقدام به تولید محتوای خارج از عرف و انتشارش در فضای مجازی کرده بودند تذکر داده شده، اما بازداشت او را تکذیب کردند. این بخشی از این ویدئوی مشهور صادق بوقی در بازار ماهی فروشان رشت. صادق بوقی مرد 70 ساله‌ای که به گفته خودش نزدیک به 50 سال در استادیوم‌های مختلف استان گیلان برای تشویق تیم‌های محلی این استان به زبان گیلکی خونده و بوق زده. بعد از انتشار فیلم رقص و آواز او به زبان گیلکی در بازار ماهی فروشان رشت، شایعه دستگیری او و واکنش‌های بسیاری همراه بوده. البته صفحه کاربری اینستاگرامش برای مدتی بسته شد. حالا صاحبان کسبه، دانش آموزان و دانشجویان و مردم عادی زیادی در شهرهای مختلف ایران و حتی برخی شهرهای دیگر جهان با تقلید از شیوه رقص و آواز او ویدئوهایی از آوازخوانی و رقصیدنشون رو در شبکه‌های اجتماعی منتشر کردند تا از او حمایت کنند.
از این ویدیوها بسیار زیاد هست در شبکه‌های اجتماعی، شکی ندارم که تعدادی از اونها رو دیدید. ماهرخ غلام حسین پور همکارم اینجا در استودیو با ماست تا بیشتر به ما بگه از واکنش‌ها. باید گفت واقعا چه میکنه حکمرانی بد. خودت هم اشاره کردی به اینکه پدیده این روزهاست. شاید تو به ندرت بتونی پدیده اینجوری پیدا کنی که در این مدت زمان کوتاه بتونه منشأ خلق و این همه ویدیو و این همه اثر باشه. ساعت‌ها ویدیوی ضبط شده ما داریم از شهرهای مختلف ایران که به دستمون رسیده. اولش من شروع میکنم به گفتن واکنش ها. باز اگه وقت داشتم توضیح میدم که اصلا این آقا کی هست. خبر آنلاین توی یک مطلب انتقادی با اشاره به وجود سازمان های عریض و طویلی که مسئول نهادهای فرهنگی هستند و مسئول فرهنگسازی در جامعه هستند اشاره کرده به این مسئله که تمام اون سازمان ها، اون همه بودجه و اون همه امکانات و مسئول نتونسته من به اندازه یک پیرمرد گیلک بدون هیچ امکاناتی بتونه از موزیک جدید ساسی مانکن جلو بزنه و در واقع به یه نوعی مقابله بکنه با اون موزیک. اشاره میکنه به تعداد بیننده هایی که داشته این اجراهای آقای صادق بنام متجدد یا همون آقای صادق بوقی که شهرت به صادق بوقی. عزت الله زرقامی وزیر میراث اقدام کرده به یه جوری خود انتقادی و گفته که ما مشکل داشتیم برای تولید شادی برای مردم و ما برخوردمون دوگانه است با مردم. پیرمردی که جلوی مغازش وایستاده و یک آواز رو میخونه یا آواز محلی رو میخونه ما متهم میدونیم، در حالی که همون آدم اگر توی یک ایام مذهبی اون آواز رو بخونه ما مستحق تشویق میدونیم. به یه شکلی انتقاد کرده. آذری جهرومی وزیر سابق ارتباطات هم یه خاطره تعریف کرده، گفته که با آقای روحانی و یه جایی بودن گویا مثلا مجمعی یا سخنرانی یا به هر حال نشستی بود، آقای روحانی از آقای نوبخت پرسیده این او یعنی چی و بعد جمع خندیدن و گفته که من تو اون لحظه به یاد این افتادم که آیا عضوی از اعضای خانواده آدم‌هایی که موظف بودن برخورد کنن با آقای صادق بوقی همین سوال هیچ وقت تو ذهنشون برانگیخته شده یا نه. فرهیختگان یه مطلبی داره به عنوان چطور از آوازخوان چریک بسازیم. اومده یه جورایی مقایسه کرده جامعه زمان راک اند رول آمریکا و اومدن الویس پریسلی رو که مقابله کرد با موسیقی جاز و موسیقی سیاهان که من راستش خیلی متوجه نشدم این چه تشابهی داره با جریان آقای صادق بوقی. گفت ولی میخواست بگه که نظام سرمایه‌داری در برابر پدیده‌های فرهنگی چه برخوردی میکنه، نظام‌هایی مثل جامعه ما چه برخوردهایی میکنن در مواجهه با پدیده‌هایی مثل آقای صادق بوقی. همشهری ما هم هست. بله فکر کنم این بخشش خیلی احتمالاً برای تو شیرینه، چون تو یکی از مصاحبه‌هاش بارها تاکید میکنه من به عشق انزلی خوندم، برای مردم انزلی خوندم، برای تیم ملوان میخونم، من عاشق سفید رودم، حتی ماهی هایی که دوست داره از اون رودخونه رو اسم میبره و ذکر میکنه. به هر حال فرداد من فکر میکنم دلیل اقبال عمومی به ماجرای این آقا یه جوری نشانه نوعی مبارزه منفی با انکار شادی در جامعه است. به هر حال جمهوری اسلامی نشون داده که با شادی مخالفه. در برخورد با خوانندگان، حذف صدای زنان، حذف رقص، حذف موزیک، سالها رگ گردن باد کردن های آیات اعظام برای اینکه آلات و ادوات موسیقی رو توی تلویزیون نشون ندید و چیزهایی که ما از این قبیل دیدیم، به یه نوعی پیوستن به این جنبش نانوشته و ناگفته یه جور انتقاد از عملکرد جمهوری اسلامی است در کنترل کردن شیوه زیست و لایف استایل مردم. ژیل دولوز فیلسوف معروف فرانسوی میگه که صاحبان قدرت برای کنترل عمل نیازمند جانهای اندوهناک و منفعلند. من فکر میکنم به هر حال نگاه جمهوری اسلامی هم به پدیده شادی تبعیت میکنه از این موضوع. ممنونم از تو ماهرخ غلام حسین پور، همکارم اینجا در استودیو با ما. و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تماشای بخشی از همین رقص مردم در حمایت از صادق متجدد معروف به صادق بوقی به پایان میبریم. Oh,